مهندس در کلبه تیکه‌ای از لباس علیرضا رو کند و داد به یک پیرزن ناشناس. یک دست سیاه کشیده شد روی دست علیرضا و رفت داخل دنیای سیاهی. از دره جیغی وحشتناک بلند شد و مهندس با نوزادی که توی آغوشش بود توی تاریکی ناپدید شد. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو با آیدی تلگرامی که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستان‌های ترسناک شما هستیم. زندگی هیچ وقت روی خوششو به من نشون نداد. از همون وقتی که بچه بودم مشکلات یکی پس از دیگری ریخت روی سرم. اما وقتی مادرم مرد انگار دنیا کلاً تصمیم گرفت که دشمن خونی من بشه. بابام که یه مرد 45 ساله بود بعد از چند سال تنهایی یهو زد تو کار ازدواج، اونم با یکی که سنش به خودش بخوره. با یه دختر 24 ساله ازدواج کرد که فقط 2 سال از من بزرگتر بود. اسمش محدثه بود، یه دختر ترک، خوشگل و ناز که انگار از توی قصه ها در اومده بود. ولی همون اول که دیدمش یه حسی بهم میگفت این دختر اون آدمی نیست که به نظر میاد. بابام بعد از ازدواج کلاً زد به چاک. مغازه رو داد به من و خودش رفت ویلاش توی روستا، اونجا که هم من هم بابام توش به دنیا اومده بودیم. داداش کوچیکم امیرعلی که 12 سالش بود باهاشون رفت. منم توی خونه خودمون موندم توی تهران و زندگیمو با همون گوشت فروشی که سالها برای زحمت کشیدیم ادامه دادم. من علیرضام و 22 سالمه. زندگیم جریان داشت. روزا سرم به مغازه گرم بود و شبا میرفتم خونه یه فیلم میدیدم و توی گوشی میچرخیدم و فرداش دوباره همون برنامه. اما ته دلم یه خلا بود، یه چیزی بود که اذیتم میکرد. شاید نبودن مادرم، شاید نبودن بابام و امیرعلی، یا شایدم حس غریبی به نسبت به محدثه داشتم. یه شب بارونی توی مغازه بودم، داشتم حساب کتاب میکردم. گوشیم زنگ خورد. شماره امیرعلی بود. امیرعلی گفت سلام داداش کجایی؟ منم گفتم سلام تو مغازم، چی شده؟ امیرعلی گفت بیا روستا یه چند روزی پیشمون باش، دلمون برات تنگ شده. یه لحظه موندم چی بگم. راستش دلم برای داداشم تنگ شده بود، اما از طرفی دلم نمیخواست برم اونجا. محدثه یه جوری بود که حس خوبی بهم نمیداد، ولی خب چاره ای نبود. گفتم یه چند روزی میرم، استراحت میکنم و برمیگردم. اون شب وسایلمو جمع کردم و صبحش فردا با ماشین زدم به جاده. از تهران زدم بیرون و راهی روستا شدم. هوای روستا همیشه یه بوی خاصی داشت، مخصوصاً روستای بابلسر، یه چیزی بین بوی خاک نمدار و چوب سوخته. وقتی رسیدم بابام و محدثه توی کلبهشون بودن و امیرعلی توی کلبه کوچیک‌تر، یه جایی که قبلا برای مهمونا استفاده میشد و امیرعلی هم اونجا زندگی میکرد. بابام با آغوش باز ازم استقبال کرد. محدثم با لبخند نگام کرد، ولی توی چشماش یه چیزی بود که نمیتونستم بفهمم. انگار ازم نفرت داره که ازم پنهون کرده. محدثه گفت چقدر عوض شدی علیرضا، مرد شدی. منم لبخند زدم و گفتم خب دیگه وقتشه که مرد بشم نه؟ بابام گفت بیاین بشینین شام بخوریم، راه درازی اومدی. شامم یه دیزی مشتی بود، دورم نشستیم و خوردیم. ولی محدثه مدام نگام میکرد، یه جوری که انگار داشت توی ذهنم یه چیزی رو میخون. شب توی کلبه امیرعلی میخوابیدم و روزام توی روستا میگشتم و یکم هم به بابام کمک میکردم. انگار همه چیز داشت آروم پیش میرفت. اون شب یه اتفاق افتاد که همه چیز رو تغییر داد. اون شب نحس. اون شب بعد از یه روز خسته کننده رفتم که بخوابم. امیرعلی زودتر از من خوابیده بود. من پتو رو کشیدم روی خودم و چشامو بستم، اما صدای خشخش از بیرون کلبه اومد. چشامو باز کردم، آروم از لای پتو نگاه کردم. توی نور کم مهتاب یه سایه دیدم که داشت توی کلبه راه میرفت. یه لحظه دیدم محدثه بود. اونجا چی کار میکرد توی کلبه ما؟ خودمو به خواب زدم، اما از لای پلکام نگاهش کردم. رفت سمت کمدم، یه تیکه از لباسای منو قیچی کرد و گذاشت توی جیبش. این لباسا رو تازه از تهران آورده بودم. ترسیده بودم، نمیدونستم چیکار کنم. چرا همچین کاری کرد؟ نفهمیدم. وقتی که یواش یواش از کلبه بیرون رفت تصمیم گرفتم که دنبالش کنم. پاورچین پشت سرش رفتم. محدثه از صخره ها رد شد و از روستا فاصله گرفت و رفت سمت یه کلبه مخروبه کوچیک وسط جنگل. از یه پنجره که پرده نداشت آروم آروم نگاه کردم. توی کلبه یه پیرزن نشسته بود با یه چهره وحشتناک و چین و چروک خورده. محدثه تیکه لباسمو بهش داد. پیرزنم پارچه رو پهن کرد وسط اتاق. بعد محدثه یه شیشه بزرگ مثل شیشه مربا رو در آورد. درشو باز کرد.
یه مایه لجن مثل رنگ قرمز و یک جنین انگار توش بود و ریخت داخل پارچه. از سر سیه و هردی دلم ریخت. نفهمیدم چی شد که پام خورد به یه سنگ و افتادم. صدای افتادنم توی سکوت جنگل مثل صدای بمب بود. سری بلند شدم و فرار کردم. اما پیرزن و محدثه از پنجره بیرون رو نگاه کردن. من فقط دویدم با تمام قدرتی که داشتم. اما یه موجود وحشتناک جلوم ظاهر شد. هیکلی سیاه با دستایی کشیده انگار از دل تاریکی بیرون اومده بود. دستش آورد جلو کشید روی صورتم. همه جا سیاه شد. وقتی به هوش اومدم بدنم سرد بود. چشامو که باز کردم دیدم وسط جنگل افتادم. اما وحشتناکتر از همه این بود که محدثه و من لخت کنار هم دراز کشیده بودیم. با وحشت از جام پریدم و گفتم این دیگه چه مسخره بازیه؟ محدثه با لبخندی عجیب گفت وقتی دیدمت بیهوش بودی، ولی وقتی به هوش اومدی خودت این کارو بام کردی. خودت خواستی. نفسم بند اومد. حس می‌کردم دارم خفه میشم. سری لباسامو پوشیدم و دویدم سمت کلبه امیرعلی. پس رو کشیدم روی سرم و چشامو بستم. ولی دیگه هیچ چیزی مثل قبل نبود. انگار وارد یه دنیای تاریک شده بودم. اون شب حتی یه لحظه هم نتونستم بخوابم. مغزم داشت منفجر میشد از فکرایی که پشت سر هم توی سرم میچرخیدن. یعنی چی؟ چطور ممکنه؟ منو محدثه اونجوری توی جنگل دید ولی من این کارو نکردم. من بیهوش شده بودم. هرچی بیشتر فکر میکردم بیشتر مغزم بهم هشدار میداد که یه چیز وحشتناک این وسط داره اتفاق میفته. صبح قبل از اینکه کسی بیدار شه از کلبه زدم بیرون. رفتم کنار رودخونه. آب سرد زدم به صورتم. اما حالم بهتر نشد. هنوز بدنم سرد بود. انگار که مغزم استخونام یخ زده بود. داشتم با خودم کلنجار میرفتم که یک صدای آشنا از پشت سرم اومد. محدثه بود. گفت خوابت نبرده؟ از جا پریدم. نمیدونم چرا ولی ازش میترسیدم. لبخند عجیبی روی صورتش بود. یه لبخندی انگار از ته تاریکی میاد. من گفتم چرا اینجا اومدی؟ محدثه گفت اومدم ببینم خوبی یا نه. دیشب یکم حالت عجیب بود. حرفش یه جورایی وادارم کرد که یه چیزی نگم. انگار داشت امتحانم میکرد. سعی کردم آروم باشم و چیزی نگم. فقط سرمو تکون دادم و از کنارش رد شدم. ولی حس کردم که پشت سرمه. هنوزم همون لبخندشو داره. وقتی برگشتم کلبه بابا و امیرعلی سر سفره نشسته بودن و صبحونه میخوردن. بابام که منو دید لبخند زد و گفت بابا بیا بشین یه خبر خوش برات دارم. من با بی‌حوصلگی نشستم و گفتم چی شده؟ امیرعلی با هیجان گفت داداش مامان محدثه حامله است. قلبم واسطاد. چی؟ یه لحظه سرم داغ شد. دستام میلرزید. من با صدای لرزون گفتم چی گفتی؟ بابام گفت آره پسرم چند ماه حامل است. وقت نکردیم بهش بگیم ولی حالا یه خواهر کوچولو یا یه برادر کوچیک دیگه هم داریم. دستام مش شد. نفس کشیدن سخت شده بود برام. سرمو بلند کردم. دیدم محدثه کنار در واسطاد و نگام میکنه ولی اون لبخند لعنتیشم هنوز روی لباش بود. اون روز هر جوری که بود خودمو زدم به خون سردی ولی ذهنم آشوب شده بود داخلش. هیچی برام عادی نبود. دیگه حتی صدای پرنده های توی جنگلم به نظرم طبیعی نبود. حس میکردم باید از اونجا فرار کنم. همون روز به بابام گفتم باید برگردم تهران. چند تا مشتری دارم. گوشت نیاز دارن. بهونه آوردم که کار دارم. مشتریان منتظرن. و رفتم تهران. بعد از ظهر با ماشین زدم بیرون و جاده روستا رو با سرعت رفتم. نمیدونم چی باعث شد که پشت سرم رو نگاه کنم ولی وقتی نگاهم به آینه ماشین افتاد محدثه اونجا واسطه بود وسط جاده. چشم ازم بر نمی داشت. انگار با نگاهش یه چیزی رو میخواست بهم بگه. یه چیزی که ازش سر در نمی آوردم ولی حالمو بد میکرد. اون شب وقتی رسیدم تهران مستقیم رفتم مغازه و یه چند ساعتی بی دلیل نشستم همونجا. دلم نمیخواست برم خونه ولی چاره ای نبود. آخر شب برگشتم خونه. کلید روی قفل چرخوندم و در رو باز کردم. رفتم تو. چراغ رو روشن کردم و یه نفس عمیق کشیدم ولی بعد خون توی رگام یخ زد. محدثه روی تختم کنار یه نوزاد نشسته بود. خشکم زد. نتونستم حرکت کنم. قلبم از کار افتاد. محدثه با صدای نرم و آروم گفت این بچه ماست علیرضا. حس کردم تمام دنیا روی سرم خراب شده. نفسمو توی سینه حبس کردم. پاهام سوس شد طوری که اگه دیوار نبود قطعا نقش زمین بودم. محدثه همونطور روی تختم نشسته بود.
اون بچه کوچیکم توی بغلشو یه لبخند آروم میزد. من با صدای لرزون گفتم این دیگه چیه؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ این بچه مال کیه؟ مهندسه نگاهی به اون نوزاد انداخت و بعد سرشو بالا گرفت و مستقیم توی چشمام زل زد. مهندسه گفت مال هر دومونه علیرضا. همین یه جمله کافی بود که کل وجودمو از هم بپاشونه. یه حس تهوع بدی بهم دست داد. عقب رفتم طوری که کمرم خورد به دیوار. این امکان نداشت، این نمیتونست درست باشه. من فریاد زدم دروغه، تو داری دروغ میگی. من اون شب فقط بیهوش شده بودم، چون حقیقت این بود که من حتی اون شب درست یادم نمیومد چی شد، چه اتفاقی افتاد. بعد از اینکه اون موجود توی جنگل بهم دست زد بیهوش شدم، فقط همین. ولی اگه اون شب یه اتفاقی افتاده بود که من ازش خبر نداشتم، یعنی چی میشد؟ مهندس آروم بلند شد. بچه هنوز توی بغلش بود. یه قدم بهم نزدیک شد. من فقط نگاهش میکردم. خشک و بی حرکت بودم. مهندس گفت تو داری از من فرار میکنی علیرضا. صداش نرم بود، اما پشت اون نرمی یه چیز وحشتناک پنهون شده بود، یه چیزی که باعث میشد ترسم بیشتر بشه. من با صدای بریده گفتم از تو نه، ولی از این چیزی که داری میگی. نمیدونم مهندسه، اینا عقلانی نیست. این بچه از کجا آمده؟ چرا یهو توی خونه منی؟ چرا؟ مهندسه با یه لبخند عجیب آروم دستش آورد جلو، گذاشت روی شونم. سر انگشتاش یخ بود، ولی وقتی دستش به پوستم خورد یه لحظه چشمام سیاهی رفت. انگار یه چیزی داشت توی سرم میچرخید. یه صدای زمزمه، یه حس تاریک، یه خاطره محو از چیزی که نمیخواستم بهش فکر کنم. سری خودم رو عقب کشیدم. من تقریبا داد زدم و گفتم به من دست نزن. مهندسه ایستاد، لبخندش محو شد، ولی هنوزم اون نگاهشو داشت. مهندس آروم گفت آروم باش علیرضا، اما بدون که تو نمیتونی از این قضیه فرار کنی. این بچه مال توئه، حتی اگه خودتم نخوای. بعد از اون جمله درست همونطور که اومده بود یهو ناپدید شد. یه لحظه چشامو بستم، ولی وقتی دوباره باز کردم دیگه توی اتاق نبود. هیچ اثری ازش نبود، نه خودش نه بچهش. انگار فقط یه خیال بوده باشه، ولی این خیال نبود. تخت هنوز گرم بود، بالشت هنوز رد سرشو داشت و بدتر از همه یه تیکه از لباس بچه روی زمین افتاده بود. محمد رضا تنها امید من بود. نمیدونم چجوری خودم رو کنترل کردم، ولی اون شب نمیتونستم تو اون خونه بمونم. سریع سویشرتم رو پوشیدم و سویش ماشینم رو برداشتم و از خونه زدم بیرون. مستقیم رفتم سمت خونه محمد رضا، یکی از بهترین دوستام. ساعت حدود 2:30 شب بود که رسیدم دم در خونش. بدون اینکه به ساعت فکر کنم چند بار زنگ در رو زدم. بعد چند لحظه صدای خوابالودش اومد. گفت کیه؟ منم گفتم محمد رضا داداش منم. علیرضا باز کن، یه چیزی شده. یه مکث کرد و بعد در رو باز کرد. وقتی رفتم بالا توی درگاه خونه واساده بود. زنشم اون پشت با نگرانی نگام میکرد. محمد رضا بهم گفت این موقع شب اینجا چی کار میکنی؟ چته؟ رنگت مثل گچ شده. واسادم و نفس کشیدم، ولی باز نمیتونستم درست حرف بزنم. گفتم داداش یه چیزی شده، نمیدونم، نمیفهمم. مهندسه اون بچه. محمد رضا چپ چپ نگام کرد. گفت بشین یه لیوان آب بخور بعد بگو چی شده. نشستم و لیوان آب خوردم و یه نفس کشیدم و توی همون تاریکی خونه گرم محمد رضا داستانو براش تعریف کردم. از لحظه‌ای که اون شب محدثه رو توی جنگل دیدم تا اون لحظه‌ای که توی خونم ظاهر شد و گفت اون بچه مال منه. وقتی حرفم تموم شد محمد رضا دیگه حالت خوابالود رو نداشت. کامل بیدار شده بود، ولی قیافش نشون میداد که اونم شوکه شده. محمد رضا گفت علیرضا میدونم دوای دردت چیه و تو آدم چشپاکی هستی، این چیزا ازت بعید نیست، تو پسر خوبی هستی. با تعجب نگاهش کردم و گفتم چی؟ یعنی چی؟ دوای دردم چیه؟ درسته حرف تو هم درسته، ولی خب کی میتونه کمکم کنه؟ محمد رضا بهم نگاه کرد و گفت یه نفر هست، یه دانویس توی یکی از محله‌های قدیمی تهران، باید بریم پیشش. فقط اون میتونه بفهمه که این چیه افتاده به جونت. اون شب توی خونه محمد رضا خوابیدم، ولی خوابم نبرد. صبح زود با ماشین خودم راه افتادیم سمت اون محله که محمد رضا گفته بود. محله قدیمی بود، کوچه‌های باریک، خونه‌های قدیمی. وقتی جلوی خونه قدیمی رسیدیم بعد
بعد از چند دقیقه در زدیم و یه پیرمرد با ریشای سفید و یه لباس بلند سیاه در رو باز کرد. یه نگاهی به ما انداخت و پیرمرد گفت بفرمایین داخل، منتظرتون بودم. خشکم زد. منتظر ما بوده، یعنی اون میدونسته که ما داریم میام. با دلی پر از ترس وارد شدم بدون اینکه بدونم قراره چه حقیقتی رو بشنوم. وارد خونه پیرمرد شدیم. بوی عود و دود اسفند پیچید توی مشامم. یه اتاق تاریک و کم نور با فرش‌های قدیمی و کتاب‌های خطی که روی قفسه‌های چوبی چیده شده بودن. پیرمرد که محمد رضا بهش میگفت حاج نعمت، اون حاج نعمت اومد روی یک صندلی چوبی نشست و به هم نگاه کرد و گفت بشین جوون، ببینم مشکلی که دچارش شدی چیه. نشستم. دستام هنوز میلرزید. حس میکردم هر لحظه ممکنه دنیایی دور سرم بچرخه. محمد رضا کنارم نشست و بهم اشاره کرد که حرف بزنم. من با صدای لرزون گفتم حاجی، من نمیدونم از کجا شروع کنم. یه چیزی توی زندگی من اشتباهه، یه چیزی که عقل نمیفهمش ولی داره دیوونم میکنه. بعد همه چیزو براش تعریف کردم. از اولین شبی که محدثه رو دیدم که توی کلبه راه میرفت، از اون شب لعنتی تو جنگل، از اون موجود سیاه که جلوم ظاهر شد و از چیزی که بعدش اتفاق افتاد. وقتی گفتم که محدثه با یه بچه وسط خونم ظاهر شد، اون گفت بچه مال منه. نگاه حاج نعمت یه دفعه جدی شد. حاج نعمت آروم دستشو بلند کرد و یه چیزی زیر لب زمزمه کرد. بعد یه نخود از توی یه ظرف کوچیک برداشت، توی کف دستش گذاشت و یه فوت روش کرد. بعد یهو نخود ترک خورد. گفت این نخودو بخور. حاج نعمت دوباره سرشو بالا آورد و گفت اون زن آدمیزاد نیست پسر. نفسم توی سینه‌ام حبس کردم و گفتم یعنی چی؟ حاج نعمت یه نگاه به محمد رضا انداخت و بعد دوباره به هم نگاه کرد و گفت تو یه زن از جنس اجنه رو گرفتی بدون اینکه بدونی. اون شبی که توی جنگل بیهوش شدی، اون شب چیزی رو بهت چسبوندن، یه طلسم، یه پیوند خونین. تو با اون وصلت کردی حتی اگه خودت ندونی. اون زنی هم که تو خونه پدرته آدمی زاده، ولی یک جن، 2 تا جن، ممکنه 3 تا جن یا چندین جن توی اون خونه زندگی کنن، ولی آدمی زاد اون زن پدرت، ولی یه چیزی دیگه به جز اون زن تو اون خونه زندگی میکنه. یعنی اینکه اون جن یا چندین جنی که اونجا زندگی میکنن خودشونو یا خودشو به شکل مادر ناتنید در میاره. محمد رضا پرسید حاجی یعنی این بچه اون یعنی واقعیه؟ حاج نعمت گفت اون بچه دورگس از خون و از جنس اون. اگه به این دنیا بیاد تو رو هم میکشه تو این دنیا و دیگه اون وقت دیگه هیچ راه برگشتی نداری. علی رضا احساس کردم قلبم واساده. اون بچه یه چیزی بود که میخواست جونمو بگیره، ولی اینجا بود که من گیر افتاده بودم وسط یک کابوس زنده. با التماس بهش گفتم حاجی اگه راهی هست بگو، من نمیخوام اینجوری بشه، چی کار کنم؟ حاج نعمت نفس عمیقی کشید و یه تسبیح سیاه رو توی دستش چرخوند و بعد آروم گفت یه راه هست ولی سخته. باید بری روستا، باید یه تیکه از لباس محدثه و اون بچه رو برداری، بعد ببری به بلندترین نقطه روستا، آتیش بزنی و بندازیش پایین دره. اون وقت طلسم شکسته میشه. دلیلشو نپرس، فقط درست انجام بده، ولی اگه اشتباه انجام بدی ممکنه هیچ اتفاقی نیفته. پس تأکید میکنم که درست انجام بدی. حس کردم تمام بدنم کرخ شده. باید برگردم روستا، باید برگردم همون جایی که این کابوس شروع شده. همون روز بعد از اینکه از حاج نعمت خداحافظی کردیم، من محمد رضا رو رسوندم و خونه‌شو مستقیم زدم تو جاده. هنوز ظهر نشده بود، اما آسمون یه حالت گرفته‌ای بود، انگار نزدیکای غروبه. ابرای تیره، باد سرد و یه حسی که نمیتونم توصیفش کنم. وقتی رسیدم روستا دلم میخواست همه چیز عادی باشه، ولی نبود. دم در کلبه بابام نشسته بود، یه چای داغ دستش بود و رادیوش روشن بود. همین که منو دید لبخند زد، گفت علی رضا چی شد، چرا یهو برگشتی؟ سعی کردم عادی باشم، یه لبخند مصنوعی زدم، گفتم دلم تنگ شده بود بابا، گفتم یه سر بیام. بابا سری تکون داد و دوباره مشغول گوش کردن رادیو شد، ولی توی دل من یه جنگ بود، یه جنگ که داشت رخ میداد. سری رفتم داخل کلبه،
دیدم که محدثه توی آشپزخونه واسطاده و داره غذا درست میکنه. بچهش توی گهوارش خوابیده بود. قلبم تون میزد. باید یه تیکه از لباس هر دوشون رو برمی‌داشتم. بی سر صدا بدون اینکه کسی بفهمه آروم آروم رفتم سمت اتاق و درو بستم. یه قیچی کوچیک برداشتم و با دست لرزون از هر کدوم یه تیکه بریدم. همین که داشتم اون تیکه از لباسا رو تا می‌کردم که بذارم جیبم، حس کردم یه چیزی پشت سرمه. آروم سرمو چرخوندم. محدثه توی چارچوب در واسطاده بود. چشام از ترس گشاد شد، ولی محدثه چیزی نگفت. فقط نگام کرد. یه جور نگام کرد که انگار میخواست بفهمه توی ذهنم داره چی میگذره. بعد از چند لحظه با همون لبخند آرومش گفت داری دنبال چیزی میگردی علیرضا؟ نمیدونم چه جوری، ولی خودمو کنترل کردم که هیچی بهش نگم. ولی گفتم نه، همینجوری داشتم یکم وسایل مرتب میکردم. چند لحظه سکوت و بعد محدثه با یه حرکت آروم سرش تکون داد و گفت باشه، ولی نکنه داری ازم فرار میکنی؟ یه لحظه حس کردم همه خونای توی رگم یخ زده، ولی خودمو نباختم. به زور خندیدم و سرمو بالا گرفتم. گفتم نه بابا، چه حرفا، چرا باید فرار کنم؟ چند لحظه بهم نگاه کرد، بعد یهو دستش روی شکمش گذاشت. محدثه گفت خب حالا که اینجایی بمون، امشب شام کنار هم باشیم، به هر حال یه جشن کوچیکم داریم. ابروام رفت بالا. گفتم چی؟ جشن چی؟ محدثه یه نگاه به شکمش انداخت، بعد دوباره به هم زل زد. محدثه آروم گفت برای اینکه قراره یه نفر جدید وارد دنیا بشه علیرضا. اون لحظه حس کردم دیگه زمانی برای وقت تلف کردن ندارم. باید همون شب طلسم رو بشکنم قبل از اینکه دیگه دیر بشه. محدثه که چند وقت پیش بچهش به دنیا اومده، پس اینی که توی شکمشه کیه؟ چیه؟ از کجا اومده؟ من باورم نمیشد که این بچه توی شکم محدثه تحفه اجنه‌یه. اون شب چیزی که بهش میگفتن جشن بیشتر شبیه یه مراسم عجیب و غریب بود. هوا که تاریک شده بود، ولی حس میکردم تاریکی امشب از یه جنس دیگه‌ایه. یه تاریکی که انگار زنده بود، نفس میکشید. هوا که تاریک شد، بابا و امیرعلی زود خوابیدن. محدثه هم بیدار موند با اون نگاه سنگینش که تقریبا داشت دیوونم میکرد. من اون شب منتظر یه فرصت بودم، یه فرصت که از توی کلبه بزنم بیرون و برم بالای دره که حاج نعمت گفته بود. باید طلسم رو همونجا میشکستم. باید از این کابوس فرار میکردم. حدود نیمه شب وقتی مطمئن شدم که بابام و امیرعلی و محدثه خوابن، آروم از کلبه زدم بیرون. نفسم رو توی سینم حبس کردم و تا اون جایی که جا داشت دویدم. اون تیکه از لباس اون بچه و محدثه توی جیبم بود. فقط باید به بالاترین نقطه روستا میرسیدم. آتیشش میزدم و مینداختمش پایین دره. همین که از کلبه دور شدم، صدای خشخش عجیبی از پشت سرم شنیدم. آروم برگشتم. محدثه پشت سرم واسطاده بود. یه لباس سر همی مشکی بلند تنش بود. چشماش از همیشه تیره تر بود. انگار که تهش یه چیزی بود، یه دره که مال این دنیا نبود. محدثه آروم گفت کجا میری علیرضا؟ نفسم بند اومد. دیگه راه برگشتی نبود. دستم آروم داخل جیبم بردم و یه تیکه از اون لباسو محکم گرفتم و یکم به عقب برگشتم. گفتم من باید برم، یکم کار دارم، الان میام. محدثه دوباره لبخند زد و گفت تو فکر کردی میتونی از من خلاص بشی؟ یه قدم به هم نزدیک شد، اما من دویدم تا جایی که جا داشت. تو کل جنگل دویدم، ولی اونم پشت سرم میدوید. بالاخره بعد از چند دقیقه رسیدم به بالای دره. نفس میزدم. قلبم توی سینم محکم میکوبید. تیکه های لباسو در آوردم، فندک رو روشن کردم و پارچه ها رو آتیش زدم. همون لحظه یه جیغ وحشتناک از پشت سرم بلند شد. محدثه دیگه محدثه نبود. چشماش کاملا سیاه شده بود. پوستش رنگش عوض شده بود، ولی هنوز اون لبخندشو داشت. آتیش داشت بالا میگرفت. با تمام قدرت پارچه‌هایی که سوخته شده بود و پرت کردم پایین دره. یهو دیدم محدثه با اون صورت ترسناکش داره به سمتم میدوه. فکر کردم میخواد حمله کنه، ولی وقتی که جای خالی دادم خودشو پرت کرد از دره پایین با اون بچه. وقتی نگاه کردم دیدم بچه توی بغلشو داره سقوط میکنه. یهو خورد زمین. محدثه جیغ کشید، ولی اون جیغ صدای جیغ زن نبود. یه نور قرمز از ته دره بلند شد، بعد همه چی آروم شد. انگار که بدنشون ترکیده بود. سری برگشتم کلبه. بابا و امیرعلی هنوز خواب بودن.
همه چی مثل قبل بود، انگار که هیچ اتفاقی نیفتاده بود، ولی من میدونستم که افتاده. صبح که شد دیدم مهندسه بچه تو بغلش و داره صبحونه میذاره. بعد بابام بهم گفت امیرعلی بیا صبحونه بخور. بهش گفتم نه، باید برم، کار دارم. راه افتادم سمت تهران و رفتم پیش حاج نعمت. وقتی نشستم بهم نگاه کرد و گفت کار درست رو انجام دادی پسر، حالا دیگه آزاد شدی. اون محدثه و بچه‌ای که از دره پرت شدن اون جنهایی بودن که توی خونه پدرت زندگی میکردن و الانم تو آزادی و میتونی هر جایی بری. از اون روز به بعد دیگه تمام رفتارهای محدثه عادی شد، انگار که اون رفتاراش هیچ وقت وجود نداشته. زندگی مادی شد و به روال قبل برگشت. داستان امشبمونم تموم شد. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و حتما کانال ما رو سابسکرایب و نظرات خودتون رو هم درباره این داستان‌ها و ویدیوها برامون کامنت کنید. شبی در جنگل تاریک و سرد، جنی از جنس زن با چشمی پر از درد، لباسم در دستش چشمی سیاه، نفسهای خاموش در دل گناه. خدا یار و نگهدارتون.